اقدام آمریکا علیه کشتی حامل نفت ونزوئلا هیچ مبنا و مشروعیتی در حقوق بین الملل نداره، صرفاً اعمال قوه قاهره است، قلدرمآبی نهادینه شده در سطح بین المللی است، استناد به چیزی است که خودش از لحاظ حقوق بین الملل یک جرم محسوب میشه. آمریکا باید واقعاً پاسخگو باشه به دلیل جنایاتی که به خاطر این مداخلات در منطقه ما مرتکب شده و جان میلیون ها انسان از دست رفته به خاطر این مداخلات. تأسف از این هست که آمریکا مصر هست بر ادامه مسیر گذشته. ما با طرف‌هایی مواجه هستیم که نشون دادن برای مذاکره و دیپلماسی ارزشی قائل نیستند. جمهوری اسلامی ایران، نیروهای مسلح ما با تمام توان آماده برخورد با هر پیشامدی هستند، با هر ماجراجویی با تمام توان برخورد خواهند کرد. انتظار میره که مدیر کل به جای مخاطب قرار دادن مکرر ایران طرف‌هایی رو مخاطب قرار بده که مسبب این وضعیت بودند. متاسفانه مدیر کل و همینطور شورای حکام حتی از اشاره خیلی گذرا به این واقعیت که تأسیسات هسته‌ای صلح‌آمیز ایران مورد تعرض غیرقانونی آمریکا و رژیم صهیونیستی قرار گرفت خودداری کرده.